واقعا مسخره است. تو این سن باید از یه بچه مراقبت کنم، اونم بچه یکی دیگه. داداش ابرارم از مهربونیم زیادی سوء استفاده میکنه. و این کوثر، اینم که هنوز نرسیده. بذار بیا درجا خودم از خونه بیرونش میکنم. چه فایده ای داره اینجور دایی ها؟ اینا که اصلا حواسشون به این بچه ها نیست. چه مصیبتیه. پس این گوشی کجاست؟ به داداش ابرار. خدای من. الو داداش ابرار، اگه شما میخواستین دفتر برین حداقل به عابده یا مومنه میگفتین که خونه بمونن. نه دختراتون الان تو خونن و نه اون دایه‌ای که گرفتین. شما برای چی بهش حقوق میدین؟ اون که هر روز داره مرخصی میگیره. ببین داداش ابرار، من خونه خودم 1000 تا کار دارم. من خیلی وقت سمی و بغل گرفتم و نشستم. ببخشید، از خونه تماس گرفته بودن. شاید برای شما این شغل خیلی ارزش نداره، اما برای ما ممکن نبود بیشتر از این صندلی رو خالی بذاریم. به خواسته شرکت من این تصمیمو گرفتم. این چه حرفی میزنین آقا؟ با همین شغله که زندگیم میگذره من چطور میتونم ارزش قائل نباشم؟ آقا این پرونده نشون میده باید استعفا بدم. آقا ابرار، این پرونده به خواسته هیئت مدیره آماده شده و بودن یا نبودنتون در شرکت تصمیم هیئت مدیره است. این درست نیست آقا. من مشکلمو بهشون گفته بودم. همسرم فوت کرده بود، حتی بچم تو بیمارستان بود، ICU. گفتین بچه‌تون؟ یعنی بچه‌ی کوچیک؟ آره، موقع تولدش همسرم فوت کردش. آقا من 15 ساله که اینجا دارم کار میکنم. شما چطور میتونین بهم این ظلمو بکنین؟ آقا ابرار، من بهتون هیچ ظلمی نمی کنم. من فقط تصمیم هیئت مدیره رو بهتون میگم. اگه شما بخواید میتونین با رئیس حرف بزنین. من فقط دستورات رو اجرا میکنم. باشه، ممنونم.